یه روز خاص نبود. هیچ اتفاق بزرگم نیفتاده بود. فقط مثل همیشه گوشیمو گرفتم دستم و یه پیامو خوندم. یه پیام ساده ولی عجیبترین حس دنیا رو توی یه لحظه ریخت توی دلم. اون لحظه فهمیدم شاید بخشیدن آسونه ولی فراموش کردنش نه. اون شب بارون میبارید. صدای قطره‌ها قاطی شده بود با سکوت خونه. هیچ صدایی نبود جز تپش قلبم. نگاه میکردم به سقف و هزار تا تصویر از گذشته توی ذهنم میچرخید. یه لبخند قدیمی، یه جمله نیمه کاره، یه قولی که دیگه هیچ وقت انجام نشد. میدونی بخشیدن یه جور آزادیه، ولی آدم وقتی میبخشه که انتظار داره دردش تموم شه. اما واقعیت اینه که درد نمیره، فقط آروم تر میشه. مثل زخمی که بسته میشه اما ردش همیشه میمونه. من بارها با خودم گفتم تموم شده، ولش کن. اما یه آهنگ، یه بوی خاص، یه خیابون دوباره همون حس رو زنده میکنه. نه از روی ضعف، فقط چون اون حس یه جوری با ما رشد کرده. یادم یه بار یه نفر گفت بخشیدن یعنی قبول کنی اون آدم همونیه که فکر میکردی. بر سبز نشین و خوش به زیروزی که امضا پیش که سبز بردمد از خاکم. بخشیدن یعنی قبول کنی اون آدم همونیه که فکر میکردی نیست و بازم براش بدی نخوای. اون روز این جمله برام فقط یه جمله ساده بود، ولی الان میفهمم بخشش یه تصمیمه، نه یه اتفاق. امشب دوباره بارون میباره و من بعد از سالها وقتی هنوز صدای قطره‌ها رو میشنوم یاد اون شب میافتم. میدونی فرقش چیه؟ فرقش اینه که دیگه دلم درد نمیگیره. فقط یه لبخند کوچیک میاد، اونم از ته دل، چون میدونم بخشیدم، حتی اگه فراموش نکرده باشم. گاهی زندگی یعنی همین، یاد بگیری بعضی چیزها رو با لبخند نگه داری، نه با اشک. یاد بگیری که ببخشی ولی خودت رو هم فراموش نکنی. اگه الان کسی هست که داره به این ویدیو گوش میده و هنوز یه نفر رو نبخشیده، بدون بخشیدن یعنی آزاد شدن خودت، نه اون آدم. ببخش حتی اگه فراموش نمی کنی. Here's your tea, honey. Careful. It's hot.